İmam Khomeini's kasal malet di nizam pustrun sejak payut bau wajib in muhim in menga cikcik strok pu basam walau de menga cikcik pu imam zaman Quran azam chacha dojuda akhbar maswan tamam erzatsu azadi jaktiche حفظ جمهوری اسلامی ایران یعنی آقا خمینی سپیرک این نقل بینوک پایا دو واجب این یک مؤمن چیستروک سرومو بسیک حتی امام زمان سرومو بسیک ها دو زربانی سوال نیون مرگوز دنی سوال یون سه واتساپی گتان مرگوز دمیولا یاره دو کرول زر دو چیز سپیرک زر این زر مرگوز دچیم چونکی امام زمان اگر فرض باز کافی کا حضرت کری پای تخت پوچوس حلوم الى بیعت الله زرسکت بونگتان سور دیکن ایران نظام پو پانسشان ایران خراب چاچا نگتان ایران شما دوکچینا یا امامی صدا بیکا لبیک زرسین زربی شبها اواما یونچین دو یونچین پکا وانی سرسی امام صادق فیق بروایت میالتانه چیزی ری دوک ده امام صادق فیق بز کسال مولنوک سوال بس دیون غیبت نعمانیین دوگید هی صفحه نمبر 244 اوده کل توز دنگی مدرک بونگیم بونگ از زیر دیا حضرت فیق بولان سوال بس لو امام صادق حل ولید القائم حضرت حجت تمسی نجوز اربنا حضرت اس کسال موضوع فقال لا درنگ نمالتانس پین چونکه امام صادق زمانی نمالتانس پین مرگوز ده دیگن حضرت استمنا چک بزلو کسال موضوع ولو ادرکته لخدمته ایام حیاتی اگر nga جعفر ابن محمد صلوات الله علیه وسلم فیق بولا امام زمان عجل الله تعالی فیق بی فرجه الشریف فیق بی ولادت نه زمان بکاتو تخوبی نه ادراک سون سهم نگران زنده یادیات بودر سپا خوجه از خدمت بکپا چانه دی سخنوار پر چیز برگزسته حفظ نظام جمهوری اسلام ده حسابین امام زمانی جان بو بس اهمیت امام صادق از امام زمان خدمت بدزرچه چانه دیون عوام مجهود پنه انتان عوامی که ضرورین سوال گنگمست تنگشین گنگما تنگ می حقیقت اما جواب سوسوز ماتون سوال گنگمست تون دون مدرک یو تنگ مزر مدرک ستون پینگ سزر مدرک یو تنگ زر چودیت فی بکواس اسپرا این چانه انشاءالله دی هدف بو برنامه بودیو این طرف چیک بز حد بوده تله منظومت زیرینو پایا آیات نرواد ندیدی زوده غلط تفسیر تانچا یا مثلا دیوز نقل قول بجد کنتا مشهود پده گیتا آقا خمینی دیسپرو زیر نقل بس دیو چیزر اینتا امام صادق از امام زمان خدمت بچین زیر بنگا خادم دوگید خب آقا خمینی دیسپرو که تو نظام شومی میگنه امام زمان لغ نبرال چوک زیر دیسپرون چیزر این ایمیه شبه یون مرگوز ده دیو سوال باش ازرکان ایمیوله هی شانه دی سخنوار بگنده امت سوال بار گو جونی روایت امام صادق از حضرت خدمت بید زیر بعدی که نظام پو امام استروق بازانس حسا اندیون اچا مچود نظر برگوز دیگه کوریز انکرول بیان تنگ مرگوز امام حسین نه قیاس بنانا امام حسین زمانه دی که الگ نظام چک ایک امام فدا سونکان چک دو توشک تون ممینوک ده امام حسین اصحاب نگاچاز نظام سون مدوگ جویران شهید سون مزس بینچوک نمبو سق شهید سون بینچوک چند دیوگا چوگا تعقل سون نتز پارز به دیگه یول چان نازم چک چوا دیگه فقها کا تو سرون مدوگ چا امام بوگار چانه چا چوک چا دو چی تعبیر چک سون کربلا یانوک شهدای کربلا سغزدی کا الگ نظام چک مملکت چک چوچا دیگه خون سرون مدوگ سے امام حسین شهید چا چوک دو مباس بینده فرمود امام راحل که حفظ نظام جمهوری اسلامی از اوجب واجباته، از نماز واجب تره، از حفظ جان یک نفر ولو آن یک نفر امام زمان هم باشد واجب تره. یعنی چی؟ یعنی امام زمان فدا بشه جمهوری اسلامی بمونه؟ بسم الله تعالی. بله. یعنی چی؟ یعنی اینکه امام حسین نگفت من مهمم دین جدم از بین بره. نه، امام حسین سرش گذاشت زیر تیغ تا دین جدش برپا بماند. مدل اینه. انبیا و ائمه برای حرف حق خدا شهید شدن. اگر یک نفر فرمود آن یک نفر ولو امام زمان هم باشد فدا بشه تا جمهوری اسلامی بمونه، رواست. جمهوری اسلامی که انبیا برایش زحمت کشیدن، ائمه برایش زحمت کشیدن، بعد توی سلطنت طلب و توی اصلاح طلب و توی چپ و توی راست و توی مشروطه خواه و توی بهاری و توی نمیدونم پاییزی و توی نمیدونم چیچی و عدالت خواه و فلان، هر کی از هر طرف بکشه سیستم رو متلاشی کنید، روحیه مردم رو ضعیف کنید. اینجا که قرار نیست ما در مقابل شما کوتاه بیاییم.
از این رو هنگامی که ما میگیم آقا آیه 111 سوره توبه و آیه 112 سوره توبه ویژگی مؤمنی که خدا مال و نفسش رو میخره در اون 9 تا ویژگی، یکیش حفظ حدود الهیه. چه جالب، ما الان حفظ حدود الهی رو رعایت میکنیم، خانممون که حجاب داره، خودمون هم که عرق نمیخوریم، نمازمون هم اول وقت میخونیم. نه اخوی، این نیست. این اکابر و ببخشید سطح پیش دبستانی دینه. دینداری، نماز و روزه و حجاب سطح پیش دبستانیه. ربا نخوردن سطح 5 ابتداییه. لا تقولوا ثلاثش مال دیپلمه. من حالا سراغ لیسانس فوق لیسانسش نمیرم. پیاده کردن دین که به این سادگی ها نیست. امروز ما مواجه با همه قدرت ها هستیم و اونها در خارج و داخل دارن طرح‌ریزی میکنن برای اینکه این انقلاب را بشکنند و این نهضت اسلامی و جمهوری اسلامی را شکست بدند و نابود کنند و این یک تکلیف الهی است برای همه که اهم تکلیف هایی است که خدا دارد، یعنی حفظ جمهوری اسلامی از حفظ یک نفر ولو امام عصر باشد اهمیتش بیشتره، برای اینکه امام عصر هم خودش را فدا می کند برای اسلام. همه انبیا از صدر عالم تا حالا که آمدن برای کلمه حق و برای دین خدا مجاهده کردند و خودشون را فدا کردند. پیغمبر اکرم اون همه مشقات را کشید و اهل بیت معظم او اون همه زحمات را مکفر شدند و جانبازی ها را کردند، همه برای حفظ اسلام است. اسلام یک ودیعه الهی است پیش ملت ها که این ودیعه الهی برای تربیت خود افراد و برای خدمت به خود افراد هست و حفظ این بر همه کس واجب عینی است. یعنی همه چیز هستیم مکلف هستیم حفظ کنیم تا اون وقتی که یک عده قائم بشن برای حفظ او، که اون وقت تکلیف از دیگران برداشته میشد. ببینید این فهمیدن اولویت هاست، شناختن اولویت هاست. جهت را نشان میداد امام. فرمود حفظ نظام از اوجب واجبات یا اوجب واجبات است، یعنی همه مسائل بعدی فرع این مسئله است. این جهت رو به ما نشان داد. ممکنه جناب عالی با رفیق سر قضیه کوچک یا بزرگ اختلاف نظر داشته باشید، اما در حفظ نظام هر دوتون به قدر هم مسئولید. اونهایی که نفهمیدند این حرف امام را، در یک جاهایی خطاهای فاحش کردند. امام جهت رو نشون میداد. این مرد بزرگ اینجوری حرکت میکرد. خب حرکت است. مواظب باشیم این نظام نه به آسانی به دست آمده و نه به آسانی بر میگردد. اگر معاذالله کمترین آسیبی ببیند، تمام لعنت‌های گذشته دامنگیر ما میشود. بین امانت الهی است. الی یوم القیامه هر مسلمانی که بیاید لعنتش دامنگیر ماست. نظام ما نظام صفوی نیست که بره قجری بیاد، قجری نیست که بره زندی بیاد، یا زندی بره قجری بیاد، قجری بره پهلوی بیاد. این رفت
بر همه ما واجب عینی است که این نظام را حفظ بکنیم. کاری که باعث تضعیف این نظام است، باعث تفرقه است، باعث نفاق افکنی است، باعث خدای ناکرده طمع بیگانه است، حرام عینی. امروز دفاع از نظام اسلامی مساوی است با دفاع از اسلام. چرا امام فرمود دفاع از نظام از اوجب واجبات است؟ هیچ واجبی به پای دفاع از نظام نمیرسد. او را از نماز واجب تر دانست. نماز اگر قضا شد امکان مجدد اون وجود دارد، اما نظام اگر آسیب دید نماز آسیب میبیند، دین آسیب میبیند. به این دلیل امام حفظ نظام را اوجب واجبات و واجب تر از نماز دانستند. این هدف بزرگی بود. یه وقت امام فرمود حفظ نظام از اوجب واجبات حتی از نماز واجب تره. من جا خوردم. بعدم قرآن اشاره داره به این که حفظ نظام از نماز واجب تره، چون ای که با خطبه های نماز جمعه پا شدن رفتن سراغ خرید، قرآن میگه اینا بی‌ادبن و اذا رأوا تجارتا او لهوا انفضوا الیها، میگه و ترکوها، پیغمبر رو تنها گذاشتن. نمیگه ترکوها، باید میگه ترک الصلاه، ترک الخطبه. یعنی بدتر از رها کردن خطبه و بدتر از رها کردن نماز، رها کردن رهبر آسمانیه. ترکوها